خب بچه‌ها امروز میخوایم بریم آموزش چندین مدل گارد بوکس ها بهتون یاد بدم. گارد دست راست، گارد دست چپ، گارد بلاک، گارد دفاع سر. بریم برای آموزش اول. گارد اول بچه‌ها گارد حمله است. گارد حمله انگشتای دستتون چسبیده به هم و نزدیک گونه هاتون باشه، جوری که چشماتون حریفا ببینه. گارد حمله همین حالته که راحت تر حمله کنید. بریم برای گارد بسته. گارد بسته دستا 11 دستاتون بک میده روی پیشونی، قشنگ دفاع میکنید. بریم برای آموزشش. ببین دستا اگه باز باشه، فاصله روی پیشونی نچسبه، ضربه میزنن و مشت خودتون میخوره به چشماتون، آسیب میبینید. به خاطر همین اگه بلاک درست برید، ضربه انتقال نیروش کمتر میشه و آسیب نمیبینید. یکم محکمتر ضربه، تندتر. این گارد بلاکه. بریم برای گارد بعدی. گارد بعدی دست باز است، دست راست، یا اونا که چپ دستن دست چپ رو جلو میگیرن، ولی من راست دستم، دست راست رو جلو میگیرم. دست راست مزاحم حملات حریف میشه. مثل همین صحنه، طرف میخواد حمله کنه، با دست راست نمیذارم بیاد حمله کنه، با دست راست مزاحمش میشم و با دست چپ ضربه‌مو میزنم. و میتونی حملات با دست راست برید. چطوری؟ مثلا میتونی شکم حمله کنی، صورت حمله کنی، یا بالعکس پایین نشون بدی صورت ها بزنی. بریم برای گارد بعدی. گارد بعدی مچ دستا رو برمیگردید سمت حریف، سرعت انتقال نیرو رو افزایش میده. ببینید من وقتی که گاردم بلوکه است، میخوام ضربه بزنم صاف، این مچ برمیگرده تا یه ثانیه زمان از من میگیره. به خاطر همین گارد برمیگردم، سریع انتقال میدم نیرو را، سریع. اگه از این ویدیو خوشتون اومد، این ویدیو رو لایک کنید و برای آموزش های بیشتر کانال ما را سابسکرایب کنید.